ای بابا خبری نیست. حوصله‌مو سر رفت. بیا تو هم نرمش کن بیا. عالی جناب، یه موجود فضایی؟ نه موجود فضایی نیست، یه فرشته داره میاد پایین. برو کنار ببینم. نجام شامی، قبل اینکه کسی برسه برو ببین چیه. چشم عالی جناب. اون چیه؟ واو. یه فرشته دریایی. فرشته دریایی. پسر دلفینی. من گوته میخورم توی هر دریا، از عمق آب تا نوک فواره. کی میدونه کجای جهان هستی؟ کی از نشونی تو خبر داره؟ پیدات میکنم تو رو من آخر، پیدات میکنم تو رو من مادر، پیدات میکنم تو رو من آخر، پیدات میکنم تو رو من مادر. پسر دلفینی. کی اینجاست؟ صدای چیه؟ نکنه یه هیولاست. وای چرا ترسیدی؟ تو کی هستی؟ سلام بر فرشته دریایی. با منی؟ بله شامی در خدمت شماست. کاری از دست من برمیاد. خواهش میکنم بگین، تعارف نکنید. من پولک قرمزیم، دنبال مادر بزرگم هستم. اسمش مادر بزرگ پولک قرمزی، معروف به شاباژی. میشناسی؟ عجب موقعیت خوبیه. بله که میشناسم. واقعا؟ بله. وای مادر بزرگمو پیدا کردم. میخواین ببرمتون پیشش؟ نزدیکه ها. فقط با تنگم منو ببر. چشم شازده خانوم، با تنگ میبرمت. شما دستور بده، امر کن. چی؟ بادی قش کرده. چجوری به هوشش بیاریم؟ نمیدونم. معمولا میزنن تو صورت قشی. سفید خیلی عجیبه، این اطراف که هیچی نیست. نمیدونم چرا قش کرده. ببریمش پیش آشا. باشه ببریمش. شازده خانوم رسیدیم پیش مادر بزرگت. مادر بزرگ، مادر بزرگ. الان میذارمت لب گودال، اون توه. مادر بزرگ اونجایی؟ آره عزیزم اینجایم. چرا صدات اینقدر خشن و گرفته؟ آخه یه مقدار سرما خوردم. آره سرما خورده. اون چیه داری میاد بالا؟ ای وای نه. معلوم نیست چی شده که اینطوری شده. بادی به هوش بیا، وگرنه منم از ناراحتی قش میکنم. ای وای قش کرد. به من آباب نمیدیم به هوش بیام ها؟ تو الان بیهوشی نه؟ آره بیهوشم. یکم از این بخور حالت خوب میشه. کجاست؟ کجاست اون فرشته دریایی که از بالا اومده بود؟ فرشته چیه؟ حتما خواب دیدی. خواب چیه؟ آما اونجاست، اونهاش. اون یه شیشه معمولی بی مصرفه. اینهاش. خب قصه ما شروع شد. یکی بود یکی نبود. یه پولک قرمزی بود. چیه؟ چرا منو نگاه میکنی؟ وای چقدر قشنگه. منو میگین؟ ممنونم. ببخشین خانم شما کی هستین؟ پولک قرمزیم. اما تو که بنفشی. بذار ببینیم چی میگه. شما ادامه بدی. من دنبال مادر بزرگم هستم.
خودم برات پیداش میکنم. بزرگم توی گودال اختاپوس گرفتار شده. ببینم بین شما کسی اونقدر شجاع هست که نجاتش بده؟ ای داد بیداد. وای اختاپوس. حیف که من پیرتر از اونم که بجنگم. شما که از اختاپوس میترسیدی. کمک به چنین خانومی خیلی مهمتر از ترسه. عجیبه. به نظر منم اختاپوس عددی نیست. جان؟ چیزه؟ من خودم میرم، کار خودمه. نه خیر، من میرم. کار خودمه. چرا نمیفهمی؟ این ماهی بنفشه. مطمئنم که یه تلس. هر کسی بتونه مادر بزرگ منو نجات بده من باهاش ازدواج میکنم. ازدواج؟ من که رفتم. زودتر برو. وایسا. چی شد؟ خودم نجات میدم. خودم زودتر رفتم. وای سفید کجا میری؟ نه خیر، برو کنار. برو کنار. بادی پپیت از رقابت کنار رفتن. منم تو رو از دور خارج میکنم. قرمزی مال منه. عمرن نمیذارم. برو کنار ببینم بابا. برو کنار. برو رد کارت. منم میخوام مادر بزرگشو نجات میدم، بعد میخوام باش ازدواج کنم. چه بویی. خانوم زیبا. بله با من هستین؟ چیزی گم کردین؟ کجا گذاشتمش؟ پیداش کردم. ای وای. بفرمایین. شاهزاده خانوم با من ازدواج میکنید؟ لطفاً خواهش میکنم. خوبه بیا. برو چرا ببینم. ای هیولای دریایی، مادر بزرگشو آزاد کن. آهای شامی احمق، چی میگی واس خوده؟ بله؟ مادر بزرگ کجا بود؟ برو کنار. خواهش میکنم قربان. بذار ببینم کی میرسن به گودال بهشون مرکب بزنم. بس کنید، دعوا نکنید. اگه به گودال نزدیک بشید مرکب میخورید. چرا نمیفهمید؟ این یه تلس. من مادر بزرگ رو نجات میدم. من این وظیفه مهم انجام میدم. فکر کردی؟ فهمیدم چی کار کنم. کجا میری؟ میرم سراغ تونگ و پولکی. به امید ازدواج با من خودشون تو چه دردسری انداختن. پولک قرمزی بگو برگردم. توی اون گودال تنها چیزی که زندگی میکنه اختاپوسه. ای وای یا هیولا، نکنه تو مادر بزرگمو گرفتار کردی. چی میگی؟ هیولا کجا بود؟ چرا از اون تو در نمیای و همش دستور میدی؟ از پشت شیشه برام امتره. اون بیرون هیولاها رد میشن. خب ای وای منو نترسون. هیولا. آها تو از پشت تونگ همه چی رو در هم بر هم میبینی. حالا فهمیدم. بیا بیرون ببین. اونی که تو اون گوداله مادر بزرگت نیست. بهش دست نزن. بهش دست بلش نزن. کن. بلش کن. بهش دست نزن. بلش کن. شما عاشق پولک قرمزی شدی؟ وای چقدر هیولا اون بیرونه. اون چیه دستت؟ چی کار میخوای بکنی؟ دیدی؟ هیولایی در کار نیست.
متاسفم. برو سمت گودال خودت ببین که مادر بزرگت اونجا نیست. باشه. پولک قرمزی اومد. خدا باید برم. پولک قرمزی. قربان، این یه فرصت طلاییه برای من. میتونم صاحب خونواده و فرزند بشم. مادر بزرگی در کار نیست شامی. مادر بزرگ در کار نیست. برگردین. مادر بزرگم اینجا نبود. با کلی زحمت به اینجا رسیدیم. گوشت نخور. شنیدم یه دسته ماهی قرمز اون طرف دریا هستن. ما تا اونجا همراهت میای. پولک قرمزی وایسا. پولک قرمزی.